سلام. دیگه بیام. باش کار داشت. ما نهار در وقتی کردیم. نوش جون. آنجا شکر. محمد خیلی ناراحت است تصادف دوش. من صوتی تلاش بخوای سالی بخوام رقم معرفی کنم. باوش اندیلش. یعنی امروز میخواد بره خودش معرفی کنه؟ این بخوام رقم معرفی کنم. از وجدان واری چیزی تلاش کردم. انت خوبی؟ زیاد ناراحت دی یکی سیتی محمد دیگه خبر رفت من جواب واسه دوباره میاد خبر اگه حالا باید اومد هیچیش نبویی اومدی بسته چه سازشی ماش هیچیش نبی Venga, let's do. What topic? Uno más, o ya. No. ¿A ti? ويا خطة بيني السبوع. أنا أنا كنت عم صغير أول كنت رجعنا نستيرين.
حتما یه چیزی شد حتما یه چیزی رفیق شدی شو رفت کم مغازه هنی سموش مرونه کنو مثلا وقتی زواده الان بسو این سی دویه بیایه خوش که دوی من خام برد تمام نبود مستقل تو حتی بگید فرمون تو بیرون ترکیش داره خب برای من تعمیم کنم نگاه کن من رد دیگه میخوام برم با کلا بی این کنه شخصم حیوان میخوام برای کنم تعمیم کنم چی؟ این اصلا از آمریکا میدونی از آشنا خود نرم اون را دی؟ نه اگه تصادفی شدی میخوام رفت بدیم چه هیچ بای ناشتی اونا پرسه و چه بای ناشتی بیشی پرسه و بای ناشتی ما اینا رو خوب نخواه تعمیم رو بگیم پرسه و بای ناشتی اگر رفت تعمیم بده اخزاره یا بوسی تو شکار دایی نه جای ما نه من نمیده تریمه چی مخب راننده بیو خوش کردن نمیشسته هر راننده هر راننده نه خوب بیدی جای من نمیشتی تو خمران تی بای ناشت رفتی تا تو بای ناشت تو بجا دانو تا یه اساسی پولیسی از یه دور قند یه دور پرتغالی سی نای پولیسی نه اش نکده تو رفتی ایش نکنم دیدی من ایش دیدم نکنم دوستم بیان برای تایی تا بای نه یه نای پرتغالی پولیسیش در نیخواد خیلی تعریف بازگاه کنی خیلی تعریف بازگاه میسی که یه همه خوش بعد بازگاه ایره شکایت میکنه بچه نیه ایره بونایش نیشه یعنی چه نیه یعنی نمیده باش دیدیم از خودم به موره اونو بهش خواهد کنیم آیا ایره برو یه نای کنی کنی سیش یعنی خوش شکایت نه هم بخوری نیکن دوست من نیکن آشنامه من یه قضاتی که پاک آیا نه تا الان میگه اونو داستای اصلاح باید الان خود تعریف بده اون یه جمعه تیمون یا آشنامه من باشکاری چه دوست کنی باش گوشم بگی یه سفر گوشم بگی درسوش کار میچه اگر نه نچه از بعد اون جایی که ساسده میاد میاد بویه نه میاد بویه خیلی گویه ساسده میاد از میاد بویه نه با تیگه میخواه بخواه بویه میاد بویه زمان نمیشه گروه میافتدن ما نخواه تعمیم رو اگر در هم صبح بیایی کنیم به اینو بهتر بیو اصلا من نمونش که خود واسه دیار بود نه به آن میبینه کاری که چون نبرده خود جمعه
نه اینا گوش دیجی بعده خیلی میتونم برکوی نرم جامو بیشتری بگو هی بگو ازم پیامز و بس استیش میگو بدی بده سوزی ایگو تو اگر برای زندانی دیگه زندانی؟ زندانی بره همه چی دیگه خب اونطوری که برم بیام بتونم خیلی خطرناک اختیار خط خالو صدا خود جوی با صداش زیتر یکی دیگه بگو مرا از بتوسی اصلا من اشتباه کردم تو سر زور سر صحنه فرار شدم میره شانه رسم بود دست اینگاه گوش نیتره نه با بودو یورو میگی نه باید برم نه نمیخوام میخوایم راستی چی؟ همون گفت یا آشنامه دوستمه شکایتم میکنی به احترام اون باید احترام موشی میکنی نینویسه شکایت نینویسه باید دفعه بیم ایالان سال اگر دیم شکایت چی اسی بخرانی کنی اصلا که خوشش کار چه دونانه برها چی کن بینه چی کار چه دینه بده همین دکون بی ایمنش نه دکون بی منی تمام هی برام جامعه میکنه و شکایت چه دینه اگر چیزی دکون بود ده دسته چیزی نو زینب یه ده دسته چیزی نو سلطه تو اینی خیلی من با بیشتر خیلی واسه چیزا میگن خوبه جوری شده ها ایگون برو نرم ما اشتباه باید دبره خب نه میرم و شاید میرم بازداشت کنم که 10 نفره نه سبادا مرا ببینم زین نه اون مرا ایگو هایی چیو بیا برو حالا ما دست دست دارم میارم بگین برا من چه دارم خوبه تو بخاطر تو دمیشه فعلا چه بخیر این شانه بزنم در در دست چه نداره جلو برم خوبه نه جلو برم میگه نمیخوام ده زراب بزنه انا اون سوال مره کامنت یا بوی حالا برو یعنی بیا اون مره بگم من نرفتم ایان مجه ایجا شکایت حالا چه یه خط یعنی شد یه خط یعنی شد ایم نرفتم ایم نشد کنم خب نه یه سیده کاوه بابی رخی به اثری ری میره بیمارستان میره جریان میره حادثه هستوری نه شکایت والدین چه دونه شکایت فقط دستش چه دونه شکار ماشین چیزی میده تا شکایت ماشین چه دونه زن آمون یه ماشین جفت ماشین ایسه برده نه؟ ها اصلا خیلی داره همینه توی بفهم خامران بهتر ایشان نیگیم بگم حالا اون مرا یه دروده فرصت بیره بگیم باشه باشه تو تا میرم این درو مرده بود یه سند اصرار هستید مرده تا سوا یه بیمارستان میره خیلی یک دستگی بسیاری میره بیمارستان نمورده هیچی مرا تا هیچی نیست خیلی اصلا فساد کنیم اونه اگر دلی دیون دلی چوله بسیاره این تعبیدی دم تعبید گرهانی دمه پاسگاه زنان مجبوری آن خوبیه؟ آره حسابیه نه هیچی بینی میشون به نظرم اون گفت بره یک کمی برای اخلاق بدید یا چی پولیسی یا چی پولیسی ده یا خورده بدو وسیله سنی اصلا سیده یا صافه سی بایی ما اگر برم زندون ایشان رسیده چی بسنی
سیش بهتره. آسف اصلا در کار کنه من هم کود کار کنم چسیده بوری غیر خود آزاد بود بده سیرسونی بوری اصلا می در کار جیشی خیلی کار کاری تو می‌خوای توی راز تو بخوای ولی با منش ما دلیسی تو آره من گوشی چه سیسی و من گوشی زنج دور زیرم نیکی دور زونه دیش الله حالا در که بیمارستان هم بسته ایسا با اصلا برو پرستار ته بیایی برو در بستر داری هیچ گونه هیچ زختش کنی با هر من خود همیری بود صادقین حکیم تحصیل بویی برو کجوری مدوان دری مدوان زیر مدوان وزينا نقول لك تعالوا لا انت خايف عارفينه نص انت خايف عارفينه بلاد درسو وبعد انا غبيش انت عمرها ساعتين عمرها خدت خير ولا برافو صح اللي باصل مشتري انت مش كنت بتدوش Tôi sáng hôm qua em tôi sự không tập. Mulai mai bani se hada tamu ba ta ti no pero yo bani se خوبه
بچیم الله افیو سلام خوشم بس باطل بس آماش کنم دستمز بردی؟ من گرش بود سرباز بره و ده سرباز یه سیر توی دیگه یه تصادف چند روز پیش شدی دو روز پیش الان گزارش دانه که شعار جنابالی شعار جنابالی بی رانده ماشی بعدم زد و فرار کرد اومدیم دنبالش اینجا یادم این رو بیستا فرده چی جور عکس فیلماش همه چیز هستش کیه؟ سرباز نمید سلام سلام خوبی؟ مندنی حسین پور بله پیروز تصادف کرده بودیم حالا گفتیم نگذارم ندیشتیم برم چرا زدی در رفتی الان شکایت کردی برو سیلات جمع کنید نگفتم خواهم برم نگفتم باز خواهم فرگان سی سرباز شما بفهم خوبی؟ زود بیا من کار دارم آمرم بکنم این سفر بگاه این سوال خون ناریم جناب دست من نیست که من رو بخشم باید رو اونجا دادیوهی شدیم آمرا با خونه شد یعنی زده در رفتی یه خودش سرمیتر کرد یه گذاشت بلا تا مصبرده خواه درسته دست ما نیست حالا اون شکایت کرده شما باید این رضا کنه حالا رئیس مبرش ما برای مرور ساعت من چه نمیدونم من مردم رو از باید فیضل از هماش میشه داره بازداشت داره چی بایش ادشی بلند نشدن که اومدم اینجا ببین یه حکم آدشتیریچی شده تو پیامش اتفاقات میکنم سوال داری؟ نه خواهم میتونم بکنمش سوال دارم مطلب بخونی؟ کارشو بکنمش دادخواست شماره به شمارکنان اصالی از طریق سامانه خدماتی قضایی به شعبه دوم دادگاه سرخ شهرستان دادگاه ادعا با شماره پرونده فلان و بند شخصی صد جریده است. راست هم تو چیه میخواب دارم؟ فعلا بیا به اونجا افراد بیرون خانواده بیرون اصلا گفتش کار نیست برو اونجا یا شاید اونجا رو طرف بگیره گول اوزه بابا منی دوم ها منی دوم با ایشا بریم پیش منی رضایت کرد بیا بابا ببین تا ببین حالا ما باید تا فردا پس فردا همه چی بود الان من تیپ بیا کو بیا دست ما نیست که ببریم من معمولی هم بابا این معمولی یه موبایل گذاری که شما باید رضایتون رو بگیرید شاید اصلا از چیزی نخواد فعلا شکایت کرده که این زده در رفته اون دیگه دست من هیچی نیست خب هیچی نیست
اصلا چیزی هم نباشه فعلا تصادف کرده زده به طرف هیچ نیست. چیکار چی کرده معلوم نیست شاید اصلا هیچ نیست. صوبی من نرفت سلام رفت. خونه شده دید سلام. باید خونه شده برو رضا بگیری یا قصه تو اونجا اصلا یه شب نمیداد آزاد میشه ولی تا روزا بازداشت کنید اگه سرکارا و بیماره رضاعتی سولی که اسم بهش حالا به صبح رضا دست من نیست حالا به صبح رضا شروع فرد آقا صبح رضا شروع رضا سر پرده یه دنه ماما بله حالا برو رضا بگیری بیا بزنی سر تمام حالا صبح دیگه شو بوده دست ما نیست تا صبح رو بیا دست بیرون من نیست من حالا اینجا بحث دستم مردونه دست بند نه نمونه برای که خودش میخواد بیاد دستم بهش نمیدم میخواد احترام بهش شما دستم نمیدم حالا فردا برو کاراش انجام بده رضایت داد یا قصه تا آزاد به دست بند نبند نه باشه باشه آبونش هستی بگو دست دم تو دامن یا چایی بخور یا چایی دست دم خدا بسلام دست دم وقت دست بند نبندی سری خدا وکیله دست بند نبند تو با همونجا میموندی رو صحنه تصادف میموندی با کارش اول انجام می‌دم. میداد تصادف بود من ماشین تو یه بود زنگ نگاهش خطرناک بود که هیچ خطر روی تصادفی تو بیا رضا طرف میگیری می آزاد یه کسی خواست بیا ایمان مانه شد با هم میذاشتیم میومد اشتباه کردی نبیناسی سکیری سکیری یا چربری رو خیلی تا خود طاقت داشته به خود طاقت داشته صبح هم رفته می پیامنم روزات اگیسمون باید چه روزات اگیسمون ایمان اتیده اصلا تو اشتباه شدی یه گفتی من نرد اما خواهیم شکایت چه داری آنها رسول اینا رو ایراشی شکایت دیام نه رسول چه شکایت شده هیده نچیدیم نه خواستن تو بسن اصلا شما دیگه چه باید بگیری و شو گفتم گفت نه چه کار نچید سیو سرباز اومد نه اصلا جمعون بیدشتیم برفته اصلا می بهتر زورش چفتر اون نو نسو یا دو نسمی شکایت شده بی هنگام برم منم این دیگه خوبی رو دارم واشنای دوسمی ایتن پس تو بچه رفتی رفتی و زورش نسته بوده پرس شده هونش برمی مرد اونو تا همه ها جای خوبه دستاشش کرده بی؟ نه هم نشدم ایتن یه خود سردش بی یه پاشش کرد نه یه چمی نشدم شهر بی نشدم یه چمی دوز بود دوز بود که سیدتیگی فیلمه فلان برمان رضا دیدی تماسانی رو زیران بود زیران بود تماسانی شکار چه میدونم من چه پیرمه بود جوز روسی که نه نچیدی نه توش ماشی مثلا ماشی بی باید شکار ما بنابراین باید شکار بچیده اگر صبح تو فیلمردان وقتی ها برای تازه هونه موی بود رکو من رضاعتی ده رضاعت ها بهتر ارزان ها من اصلا دیگه خانونه اصلا دایاش سنی پرسش میکن خب را پرسش میکنم فهمن کن پسیتی درو هم چیدی سیتی درو می چیدی پسیتی چیزی که همون رو حرف بازونه نه بهتر تو بی پس حرف باز نیزنی سیز الان که من توی جوتن بردن تمام ساجا شکار چیدیم بی فقط دیو ای دوستی چننی آمی چننی آمی را خیلی باشن نبودی شابه هنگی باشی میش تمام ساجا چیدیم اونه روی تونجیت تتی تا وقتی همسایه بود که بعد او بیارم سوی نقطه بیا برای او بیا یا تابع زیره برای او بیا های خواهی گذاری تو سوی نبخر تا من هونه همسایه بکنم تو بیارم خواهی گذاری ها دیگه باید خب این نهده
سلام نه تو چرا برو همه روزا لیک دارم لشک ناراحت نبود نه اشکرم نشناختم چون مثلا رم دنبال این نه اشکرم نشناختم من نچی نشناسم ایده وقت که مچ بشر من این روز داشت که نشناختم مثلا مشترک که من نشکش رو یه چیزی نیست تری و چرامت که مچ بشر چرامت؟ من باید رو برای سر بزنم خوش کنم صبح زود من سر وقت رفرسی تو منه یه چه سنری مثلا دیام من یه سنری یه چیه دیو میای برای بیا هم نه برای دیوانه صبح یوسف هم میگه بزرم این شهر که بیا یاشتای هم داری برای من دیو میا سنری منه یو من دفعه شروع ایشون راست کنم تا آورد چه شروع راست تا آورد باشه خب حالا یه همی از یکی ساعت دیگه
نگفتن که محمد آزادی کنه؟ نه نگیره. اما باید خوش تصمیم بشه ده. توی جامش چندتر؟ خاصه برای ما نداشتی. فیدی چه این کنه؟ توش خوش ماشین نهاری. ماشین رفیقش بی. اما محمد راننده بی. شاید تو آزاده ناراحت نباش. تو هدیه